منو چه؟ من پیاز نیم پیاز دونه ده کندم تموم شده نه اصلا برچه نامه نه چه کنم شما یکی پیاز از آن دارم کند پیاز خیلی کند مصرفی مصرف میدونی اینن اون بسته قاسم بیه قاسم بردشونه دوم اصلا مغازه لخت موشن نیست نتلا هست این مدل نیست آنه بیا چیزی باهایی کامبریه نبده؟ نبده؟ سوی کنه نایان بچه؟ نه توی با بیا خیر چیه واسه نه این بریدی شده بس پستی و عشی خندونه خوشی من ریشوشون نکردی بی بینه ریشوشون کشکششون نه رو چیزی رو بی اوز ریشوشون بذار دوشیشم ندارم دوشیشم شوپی Dok. This is. Sei full. Poi ci sono c'era più. Ja. En dan toch morgen je lijkt in de zo van hoe dat is voor mij joh. Maar dat is toch dood? Toch maar dood? Jo. Dat is mij nog eens.
سيتي لا شرط هذا أنا ضامن شنو چیکار چه بچه چیکاری ها ببره تم نقضا خیلی یا سیب زمینی بابا چی بکن بهبری صابخونه مونه صابیرنه درست ما برن و شد نه ما معدلی و نه صابونه تو نه دردشی میرسی داره نه آقا دیگه میرسی یه خورده کار دارم با برن پیش شد من ساقدی پیامه چون من خواهم صابر مبونده و پیل بریز من حسابش ایران بیام یا دو هم وسیله بسونم و یا آهنی هم بیام زیر سر صاحب اربانزه اون رفت خاش این صاحر گله با آن بلندی بود که شیب داشته بود که این برازی او بسرش برازی که پلیت بس مردیم یا پلیت بس سه میشه پلیت بیده ده بهش پلیت بخوی اند زود چند با بران چرای ایران هم پریزم حسابش چرای منطقه والله یه ماشین بابکه ماشین ما نده میخواه چند تا بوز بسونه یه جا نداشت یه نام بوده از ما امانت ماشین ما نده یه صابونه بی که دوش سر قیمت باش بس داشتیم تا بابران لردگون پیش پریزم حسابش پیل قدیرم با پریزم حسابش پیامه جمعه سینگو ارتان نریسو تا 3 روز در سابل درسی ده قسط الان این قسط 5 میلیونی ما قبل نرتون 5 میلیونی هم باسی ما این ماش داخل شید پریزم 10 میلیون با قسط پریزم Passonde, mais j'ai fait session au soleil dans Pascal. C'est ça,
وقتی پلیس رانه ردی کنی کمربند باز. چند زنیزه که بین ماشین و تحویل بین ماشین تو رو بریم و دینو فکر کنم تا برای ماشینش بیمش ماشین نهنگ بسونی بریم دنبال کار بسید تایلوی بیا ماشین بیمش ماشین بردنیم برم سرای نهنگی به Assim, من کار جوشیم ماشین ده همورگم. بوده نیستی؟ بوده ده بوده چیکار چیکار رو؟ نه دستان نکن. با یه چی بوی مکان. شاید بیشتری وارد تو. نه من هم یه کار مقدار بود. بیا خود دستان نکن میرم. میخوام راه تا من منابع تری برگردم. از آن نه. شغل آدمی زین دکتر نه پوسته جایی گیرش بچینم کدوم یه داخل بود دست نده کارت فیسی رو بود درشون پای پوره آی در ماشی کن نکن ماشت بهتری کنه ایسی باری یه چی انبیه در آنی چه شانش سقبر سلامتی تصویر میداری چانو؟ سلام خوبی؟ سلام حافظای؟ آره خوبی سلامتی خوبی بر دستت خوبی؟ گه ریزه با؟ نه روان من سرس بشده بودو سرش چه سری؟ وقتی میگه چه شد؟ چه داری در روز مانه کردی اومینه معلومه چی کنی؟ میشه تشکیل رو بگیری ریزه بات کوه؟ فیزیوتراپی؟ صدر دمی صدر دم آبری؟ اصلا بهتر او بی؟ کارش ماشه بود بهتر او بی؟ شو دردش کمی بود ولی بسید نیوام سنچوی سنچکنم در ای کاری یعنی همچه ریزش هیچی احساس نشدی بهتر بود یا؟ چنی بهتر بودی اصلا نیستم خواست بودی یه خورده استراحت کنی راه برازش بیو تا من خلاص چی بیزماری را ولی چی نه معلومه چی کنی ایمان رو ولی چه دومنه من سکونه باید بسه داری سکونه هم برو نه باید سمت بسه من تو خب چنه به باز آزد خدا بزید میرن تا این دیگه منیر بشی خوبه دست نکن کدامه ما دورا من به دورامه نشیری دست نکنه قربونه خدا بزید این برگشت تابره از سری از زمین بزنید که من اصلا اوضاع زمین چطوره چند وقتی نرین ساختمون اوضاع شوله بخورم اوضاع تو شوره ایده در میخه بازم ماه بعدی نه ماه بعدیش ها یا بود چی؟ از دوباره شروع کنیم از ساخت خونه ادامه کیستی؟ آتا کل کنده
سنگ که دیگه گرفت تا خبیا برو کو یه درو پیاده روی که باید زمان تا حالت خوب و چی کردی باید ها؟ بیا برا خود زمان ورزش کنی تا خوب دینو خواست اونه چی فیلم باشی یا نه دیمه آتون سنگ که دیگه دار مریضه؟ مریضه گم ببره کو در رو سرو بره باید زمان باید گره تای سنگ که دیگه او که دیگه سنگ ساز فایده نداری اونجاش اجازه نمیده باید آب زیاد بکنه مایات که چه باید ببره راحت در رو سرو بگرده گردش کنه تای سنگ که دیگه او الان رای دای دار و نون چه بزنه دارو مارو کیلت ماس ملوس من درگیری کنه که لونه که اینام سر لوت لو من اصل گیری کنه شو بالم بونو شو کلسونه پروژه زش پروژه زش تو کفش الان بند نیست واقعا بند تو اونه خند نکرده بود برم دنبال مجوزه شن اونه ترتمیز مرتب عجم بطانیه چی مهمه دیگه بود کابل برق کابل برق بود خود خدا شکر امنه یکم بزیاد آفتاب سوخته نبود این کابل نیا بود بدر آنجامش کنم سرکی بر خطرناک کار منی شاید دو ماه بعدی که ده به کویره دام این تراب دیارتینی و گرفتوری و داستکی که انجامیدی یه مرحله ده داره هم در تنظوره و تا بهار احتمالی دم درست بود تا بهار
واسطه مایده شارت نکنید شاید بستگی داره. باید فکر بیسی گله بکنید موسیقی و خورشید بازش هستیم یه پیرو که بریم نام ما هم بریم دنبال یه شغل ده دانداری اصلا کنیم اگه تابرین تا میگیره بریز آنی پیچ دلی رو بدیم حساب بیدن بگه پیامشی های در صورت آروی نکردن حساب شما بسته این درست هنده زریمش بیشتری بود یا حبس یا زندون خطی بود یا باید دو برابر زریمه بودی آقا FBI دستا بالا این بقیه کم بگیر این بقیه در کم بگیر این دیگه اینه خامه آقا موسیقی چند روز نموید کن اون 10 روز نمونه 10 روز بیشتره یعنی خوابی رو کن اصلا دمه رو میده بگی بگی تو جگر بخواه تا حال لگاه کرد تا دست خوب من برم دست هم بشورم بیام فریم با پیاد تیپی کردی با پیاد که بین داخل تویش الان دوی نجموزه دارم 50 میلیون پیرهان من فتمه با گونتینه کردی 25 میلیون که نه اصلا باید صحبت نکردم چه مکافات برای ما دادیم تی سیگونامه تا سیگونامه زنگ عیزه کردی 35 میلیون اگه 35 میلیون با بیان 5 میلیون قبلا بیونه دامش بید 30 تونه دا با بود وقتی صحبتش نکردی بید مثلا زنی پای خواهم بیام هونه خواهم بیام تو گفتی آقا مثلا پا 18 میلیون دامه اون سال 25 میلیون 20 میلیون ترسن بگو و نشونه که زندگی پرگنی چوبی چه دین که ما داریم ما گرفتای شرمان آتری هم بخدا تا بوسن خریم پشتینه کشنیم سی بانکو 26 که 25 میشه همه دارم ربطی داشت پیای گاهی توش دیروک اینش اتبایه 25 میشه همه دارم چون قمه ما خیلی بخریم آنها ما برو واسطه بوده تشنه یه دیتا چایله ما آوردیمه درسی دفتی خواهی بود نه رای چند تا زن سیکه دادم بیام تا عرضه نه الان 20 نمیشه در 20 روی هنو پیلی هم در بود هنو در تنده شنیدن آفر کار دیده اون سال گرفتار رو بیم برو اتباع بش تیپی کردی قشنگ من زنگ عیزی هم بیونه لپریزم حسابش گم آقا چرا بلمید گو 30 کرایت کدن که ما با بود پی کردم دست کار ناشته بود تو بیونه نفر بزستیم بیونه دازیم و کار ده الان این رو گاه 50 میلیون مردم هم فلان میلیون میدن چیه الان آسان روبی بازشواره یه نه ده هست چیه روبی الان باید به حواس مو سال بعدی یه باید ما همین کرایه بکردیمه همین جمال حالا پیوار شاستابی همیدی خردیم
گاوندی خمونه بی انا راحتی ریم گاوندی اونه خواهد همون خواهاش قدیر آقاشی من دستم برده نیزد اونم ده هرچی بی اشتباه کردی با نواست بیه نام دستم خوبیه نیخواست هیچی تو دنی خوابی کامی مالوس زیاد زمانی رو باید جده اما ما کرزوی کنم تیشو نیخوابی بوتله ننشوندی؟ بود بس شدونی 15 تا بوته ککنی تشو فقط زوهر کمه زوهر مویه در 15 رو دفت نمونه کنه هنو باید زوز زوده؟ آیا یه هفته زود هر یه گنی نبره لیکن یه گنی هم نیست بکن این در رو خیابون خلاص سالار مرزا ناصر پرداخت شناسه پرداخت پرداخته؟ من خواستم شر رو بنده یه ریال هم و کارتش نیزیم خوب کاری کرد که خدا سلام سلام علیکم خوبی هم خالجیری خنده نمودون یک مینیت سنشونی فیلم نکن اصلا نپوشیم اسپورت پوشیم ادیان نمیپوشیم نه تنکش نمید یا برینه نه بپوشیش که جمعه تا این نبام زیر پاک فرصت شبه بپوشیش شبه دانش کنیم بله باش چیه آخه اسم خیلی لاتی الو 462 179 رونی کلمن هم باید اینو بکنه تنی فقط امینه بارایدم و شما بگو تا ایدم شاید سیکون نیای و چون مشابه پویار زوری بگیرم یه معمولی اردام آب روز بود تا اسمش دام اسماعیل و بختیار و حسین و خونی و یه تفرزت از گمرت علی سخنه شد و ولی تا عید شاد میان چه خوبی؟ ما در خدمت دارم دایدیم قرنه مدام یه 15 تا اسم بچه جمع خودی بیه دون دو ما بختیار بینو یه اسم میگه گمرت سخنه شد آردمه خطی تاکسی خوبه آنوش خواد سوقا بپوش لباس وقتی ما اصلا 10,000 ساله ای خیلی قوی تا جا لایبری چند الان؟ کوچیکترش از لایبری گرونه از لایبری هم 1,500 داریم 1,200 داریم نه کلاه خسروی هم داری؟ کلاه خسروی هم همین چیزا که
تو پوش من چطوره؟ ها پوش بابا پیرن سفید دوید بود آتش کن مجدبا لا من دیدی کناری الريقة يعني کنار کسیش داشه؟ خیلی مال پن فرض کردی ها یه سابقات فکر کنم یه خوبه جمعتر ولی باید با پیرن آسیم بودن سفید دوش زیرش هرچی هم برد و صوت دیگه قلشه خوبه؟ کله همون از سرت؟ کله خسروی همون از سرت؟ کلهی گفتی یکی شیست؟ کله مشتبه؟ نه کله دویده گفت استواب میشه تو آرمش بسته ای دار نه یه دوید با کنی تا معلوم او بود دوید هم هست دوید کو تو علاقه بهتری هم فقط دوید با کنی دویدی که سرش قیمتش هم چند برابری لباس داره پشم میشه پارسه من نه پشم بفته بون پشم میشه کالو میشه 30 سال ارتون مجرد این همه فکر نه یه متحله من واسه ده عشق عاشقی حضرت خودتونه حضرت خودتون خیزن رسیم یا جایی نه ماها بالی برا پس اوست تکانه میکنه نه بیشوخی بیو نه کاران هوی خیلی باحالی فقط بیارش هم خطا خواهی جستی بیگه خیلی زیرش باشه آسیم بودم خیلی عالیه به تا ای ساعت بون سامورایی گتسه قاضا فازدی نه شنو بعد چیزا نگشتیم فشکر سامورایی پیرن سفید هم بکنی عالی بود سفید موره هست خیلی خوبه نه خواهم گورم من روسی هم گورم نبری نخوه نبگنیم نخوه سفید هم بپوش عالیه اصلا سیکران خواستم خاصی خواهم داره گامبوله خب رقص مفسه بابرت چو بود نه خوبه آه قشنگه قدمت این لباس 2000 ساله 3000 سال؟ نه اونو ولی میگی مردونه که ها؟ زنونه داری؟ زنونه دارم مردونه این ها خیلی کار کنه رنگ بردش هم با کمشان بید
29 یا 40 یه دونه 49 دست. یه 39 40 نه الان نیست در پیش خود بگیستی شانس کنه رو نیست کاری کنی پاشو بوده قابل نه به خدا بیا زیتره ماشه ببینی که داینی داینی تیل کاله وندتش به جونم دمداله دایید شد آخی داینی داینی نفرم که تو نزه یادم ببرم شانوش هم پیشرفت کرد دست پا بیشتر 30 کانال بی ویدیو ادیت کنه وزر نیست بزنم برای پیشرفت برای بهتر شدن امیدواریم بهتر بشه از این سامون جهنم آدم بله مکم داره دوره همسایه ما که من واقعیتش من خیلی سخت پسندم آقا سعید از شما خیلی تعریف کردم اومدم یه اتکلو برای خودم بخرم یه اتکلو برای همسرم خواهش میکنم مغازه خودتونه مشکلی نداره تولید کشور خودمونه با یه پیام از لبن خانمه تحویل آدرس من که چیزی متوجه نشدم حقم داریم چون یه محصول جدید با همه مایه‌ها به اسم بادیکلون سرمه هم روی لباس میشه استریش کرد هم روی پوست جالبه تازه هم حجمش چند برابر ایناست هم قیمتش خیلی مناسب‌تره موندگاری داره چه جورم بسته‌بندیش هم 2 عددیه یکی برای آقایون یکی هم برای خانم برای سفارش این محصول کاربردی با تخفیف ویژه و ارسال رایگان عدد 2 رو به 106670 پیامک کنید ما در هر جمعی ابتدا با توجه به ظاهر